میخوایم ببریم بله؟ هستن و از کشور سوئد تشریف بردن ماشاءالله ماشاءالله وارده یه چه ها يوتاش درو كلان را داخل كلان اینو اصلا چه قشنگ بود خب دیگه خوبه نه الان که بخوای جمع کنی بارون میاد خیلی خیلی خوشحالم که سادگی این نه ممکنه به هم بلی پسو که هم ناشا الان راستی الان مهمون مویایه این بر چه نه همه دیده این ایلی بیارم بس بیا مش قبل تو برو سرد Можно? İyi ve güvenliksin. Temiz cildin. میخواستم بس نه آه بارون نگاه ها بارون نگاه بارون آه میشناسم نه فاندش بیا بس یه در چیزمیش بسه نه با این باید بقره دو زدش چشه آره رسیده کاسه رو یه باید قلعی رو اوه برش مخولدی میشه ایمه خود بهش مخاطبش نکنی نتن خواهد لیشوزی آکنی پرسیدی که بسه ساله یخسه یخ بزنی یخ تندوری ایده چه شاید در با این بسید شوشه کم بچینشون زاده اصلا که اوسط در فلنا در چی؟ کاسا این واسه نسوزی کاری واسه نسوزی نه نفهم بخوری هستو؟ ها؟ نفهم بخوری ما هستو؟ چه فرش من نفهم بخوری هستو یه خود همون بینه شدیدت با هم بسوزم مانی بری تابره بده بوی نفهم دور مدر کاخ نفهم بدست نه سیسمه یه چیز دایو رو نفهم رو بیا كم مرة سوري قصة زاد مرة واصل مو كده نفشون پرش بره بس نگفتی تو شما گران ده ویلا انچردمش نه یه ویلا بیا یا خدانی کتاب بیا موزیو خود زادی نشیش نم از این سه زای زادی نشتی زانش نشتی این نه فاطمه خانم عایشه خانم خیلی خاطش نگاه موشه شو بدوه دردین همینو نه همینو نه اون والا come سلامت اینو جاشونه اینو نسیگو نه اونو بیره ها اینو نگاه این افره مثل میگه درسون بزن سای محافظه رو
ها اینجا انچه شما زیاد ها ایک بوی ایک سیک بوی تا خیلی قشنگه باز دینیش جمع در گاز بیا قد نیستید نه خب نه اونو بوشو قشنگتره این شده این توی دا این دا نصیب خوزی ابره یه شبو سرش یه چی کامه دیوان از زیاد هیچ چه میشه خودش که سرش به ایه بو ایش دست دیگه نکنه اما افلاس من بایی زیاد مسیح از کنید شد نو بس کجا هم دای سلام علیکم. سلام بوخش بدر. بوخش میشه آیشه خانم بیاین به طرف تا ماشینت بگو بس. سلام خوش آمدید خیلی منتظرت بیدیم سلام بر حضرات. سلام شای اومدی سلام دختر خوب خوب هستی؟ سلام. خوب هستی؟ سلام الله یلا. سری. به خیلی قشنگتر از تو فیلم هایی که میبینیم طبیعت اینجا خشومه شای اومدی دینش طبیعت فیلممون شوسی؟ نه رسم خونم دادم فکر خواهش بده نه حتی دینش در مدرسه بیاسی به خدا من نمیدم شما بفرمایید گوش سلام بر خانم سلام خوش آمدید سلام شاد اومد قدم بخیر قربان شما سلامت باشین و سیزده سرزمین سلامت باشین بفرمایید زمین ایران خوش آمدید اما برقه تو شهر ایران خوش آمدید قربان شما سلامت بفرمایید او برقه رو با روشن این بچه‌ها سلامتی بله. نزش نه چی نبزن؟
خب خیلی خوش اومدین. خیلی خیلی مشتاق دیدنت بودیم. ما بیشتر خیلی طبیعت قشنگ. خیلی جای خوب زندگی میکنیم. ما خیلی می‌زای ما زیاد زای خیلی بریم شهر قشنگه. نه شهر بریم شهر خیلی اینجا خیلی قشنگه. کوههای بلند البرز و خلاصه زاگرس. زاگرس من نه البرز یه جای دیگه. رو شما بفرمایید بشینید. بفرمایید. تا به سریع کنم ولایت تحریر چهار نیتن. میخوام بیرون این نگاه بندازین بعد آره بعد یه چویتشی هم یه راست کنین. خیلی سه بانتو کنم. سلام آقا پلیس هستی؟ سلام. بچه ایشا یه تویتشی خیلی راست کنم میرو ما صبحونم نخریدیم خب؟ یا سودا باید اما اونم میره جرچه اونم میره خیلی اومده تویتشی می راست کنیم و بیا تا رسیدیم ماشین برام شدیم من اصلا دو پایش چی ناسه؟ خوش آمدی زنه. خوش آمدی. زیاد نخواد نفریزه لیبا زمان نتاخت نوم نه میشه میدونم جا میشه. چیفتن زایا بود آره تو کیفم جا میشه. دختر کنی؟ نفریزه زیاد بیا پس صورت نسوسی آره عزیزم خوشگل خانم خیلی جریش هر دست بجرا آره خب فعلا حالا نه قربون ما آماده ای نگاه کن میخوایم بخوریم بره؟ تو بچلیس یا جرا بریم؟ سایل بریم؟ سایل سایل بریم؟ سایل بریم؟ ساعت کیه؟ اما بریم؟ من ساحل میبرم بکنم ساحل من میبرم ببین اوه دخونم بلنده قول آره استفاده دست بجور ببینم ساحل یواش برو ساحل هی چی خری؟ بریم بیاین از زیر ایتری بیاین از زیر نزنه ما صورت سرت بلند نکنی بیاین سری بیاین الان بارون اجاره همون رو قسمت بالای برفی زنه اون قسمته برکو خیسین برکو بیارش دای بیارش از زیر بیا عباس بیا انشالله بیا یواش
بله در برای مخاطبین عزیز که اطلاع ندارم، من یه معرفی کنم. مهمونمون که در خدمتشون هستیم خانم سودابه هستن و از کشور سوئد تشریف آوردن. 2-3 سالی هست، 3-4 سالی، یعنی از اول که ما کانال رو ایجاد کردیم، کانال دورا و پیکا، مخاطب کانالمون بودن و خیلی لطف کردن. الان زحمت کشیدن اومدن در خدمتشون هستیم. آره دیگه توضیحاتی چیزی اگه از خودشون میتونن چیز کنن و بدن خدمتتون. من خیلی کوتاه معرفی لازم دونستم بکنم خدمتتون. من 2 روزم هست که از جا رفتم تهران و اونجا آوردمشون. خودشون از سوئد دیگه الان 2 روز تو مسیر بودن و پرواز، خلاصه با کلی خستگی حالا در خدمتشون هستیم. خوش آمدید. خیلی زحمت کشیدیم. خیلی مشتاقش بودیم. ما هم همینطور. من واقعا خیلی دوست داشتم کشور ما نجات چه تا از زیر ها. خیلی مضمون متشکر. از خیلی سال 4 سال نمیدونم، شاید بیشتر از 4 ساله که 4 ساله. بله 4 ساله. من نگاه میکردم و عاشق همین طبیعت شدم، عاشق این کوههایی که اینا زندگی خیلی برام جالب بود و دوست داشتم بیام ببینم. الان دیگه تونستم بیام کار انجام بدم. خوش اومدید. ولی اونی که تو فیلم هست با اینی که اینجا تو واقعی آدم میبینه خیلی فرق میکنه. کدومش بهتره؟ نه این تو واقعی بهتره. واقعی بهتره. واقعی خیلی بهتره. عزیزی. عظمت این کوههای زاگرس آدم واقعا میبینه اینجا. خیلی و صفا و صمیمیت بچه‌ها همه واقعا. خیلی. ایما گفت تو شهر بهتره از زیر ها داره درخت خاچ ایتوری و نظر مویایتی گوره بهتره. نه اینجا خیلی بهتره. اینجا خیلی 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 بهتره. اصلا شما میدونی استرس چیه؟ نمیدونی. میدونی استرس چیه؟ استرس نمیدونی. کی میدونه استرس چیه؟ نسبت به شهر قطعا کمتر داره اینجا. اصلا خیلی کمه. بله. اینجا فقط میری لذت میبری. آره. مرغا تو الان آتیش درست کردی، خیلی مثلا واقعا انرژی داره. مرغا رو میری دون میدی، آب میدی، بزار رو میدی، آب اصلا استرس معنی نداره. من واقعا آرزو میکنم اینجا بتونم زندگی کنم. در خدمتیم هر زمان. قربان. خب حضرات صبحونه نخردن سودا بالا دوشان شوم نخردن خسته جان یه تچدی نه بالا یه ناشتا چیزی کنیم یه زوری تمونه خیلی خوشم. قربان دیگه طبیعت نشونش میبینیم بریم نگاه داره لبجی بلی پسو که نیستیش بریم نگاه کنیم. ساعت چه خوبش اینه یه چوی بخیره. نه با سوئد خوش پر برف سرمایه ایده تازه خیلی خوبه باشه والا خوش برف ای بیاد کاش آفتابم در آفتابم کامل بشه. سرما با خوب بود ما تا اصلا خدا چه گیریم بارش بیا. نه حالا یکی 2 روز آفتاب بشه بعدن دوباره بارش میاد. بارون میاد. ان شاء الله. بریم بچه ها کی بیاد بیاد مادر بزرگ هزار تا قصه داره خونه مادر بزرگ شادی و سلامت باشی قربانه. خیلی ممنون. عباس بیا بناز به افتخار خانم عزیز خوش آمدید. من به ایشون قول دادم که میام رو حرف من وایستادم اومدم. خوش آمدید. خوش اومدی. حالا این یعنی ما لحظه شما رو شنیم برای این روز. آره من خوب به رو حرفش واسه. باید رو حرف باید رو یا نگی یا باید وایسی. حالا میخوام برم الان بلی پسو بلی بشینم. بلی پسو برم گاسی فری با بلی تو رو زم نکن تا من من زم نکردم. حالا بریم جمع کنیم. مامان بام دعوا می‌کرد بلی زم کن گفتم برای سودابه میخواد زم. جمع کنیم. الان گفتم من میتونی بیا تا بلی پسو کنیم جمع کنیم. چه صابونه نخورید تا اول صابونه. این مال درخت ابو نیست. این در ابویی نیست. نه ابویی نه همین ابویی حسابش داره. نه شما ابویی نمی‌شناسید. معروفه. یه نزاع ابوالفضل بشه شر این سودا بود. تو بزنی به من. بریم زیر درخت ابو. باشه وی. ما گفتم سودابه خانم می‌خواد بازی نکن. بیا اینجا برو. اینا یکی هست. آخه گویی اینا یکی است.
این صدا این زابط که قد بلود زمین کرد ذکر فقط یه نکته من هم به سودابه خانم بگم هم به بینندگان. خب من واقعا از این بابت خیلی خیلی خوشحالم که سادگی این فضا و هم تاثیر برداری کنن سبک زندگیمون باعث شده که امثال سودابه که تو اروپا هستن، تو کشورهای غرب بگیر شرق، عاشق این سادگی شدن و خیلی واقعا افتخار هم دادن که اومدن، هم دوست دارن اینجا رو خیلی دوست داشتن. من خودم خیلی دوست دارم بیام. یا این سادگی که زندگی ما داره، ولی خب هم شروع کار، شروع اول کنه از نظر خودم واقعا دلنشین بود و جای خالیش رو تو رسانه حس می‌کردم خودم، و هم الان خیلی خوشحالم که به دل مخاطبا و هم خاله هم همتون نشسته. آره مرسی. هم خاله هم بله ولی جو پوشارتی خب با بریم سر دار ابویی. دار ابویی مامان زم شو کرد مامان زم شو کرد نه مامان زم کرد. من ده ابویی بهم گفت اینجا زم نکردم. سودابه میزدی الان 10 میلیون خدا خدا بعد الوار اریخ بوسی رو با سعی داکین داد دارله باید برای برد پرکنی همیشه نیست بکنی نه باید نشونشو بکنی یه چیزی بذاری که مثلا یه توبری گونی چیزی بذاری. خب که این مال منیه. این مال حالا فعلا اون رو ورسی طوری نیست. الان دار ابویی برای من. نام کنیم به هم بلی پسو که هم ناشتا لا دقنا بس بلبس زم یه تاشی یکی دیگه دار کنسی بلی ده نه ساعتی به من برا آره خوش آمده خانم عزیز. قربان شما. خوش آمده. شما میریم داری دیوانه پاشا برای اون دار خرمه نرسیدی خدا دون چیزشه دوم جلال آوردیم شو کجا لیاز چیکارشم خوبه. آره همه خوبه بدون اصلا زدم و این نموی نام شما رو سوده دیشته کنم نه نریزیش هلا زاكو هلا بتاينون ستو هو ويك ودار هلا کی جزر چی سندر نکنه دیوش این از شرمونده قربون رفتن دست در نکنه قربون رفتن خیلی ممنون دست در قربون رفتن خیلی وضعی سلامتی قربون رو سلامتی باشم تو خراب خشی مارشی و بو قولی بسیشته میگم آخری که بسیشته و دستی خیلی پایین بهتره خیلی وضعی سلامتی خوب سلامت و شالات خوب سلامت بود قربون رفتن شای اومدی زحمت خوبی؟ خوبی؟ همون تاشم اومده خیلی برکن سلام سلام جلوی خوبی؟ خوبی؟ بفرمایید سلامت بیم میماندن شای اومد شای كيف صوت يا طالب قلت خلاص بيوت أغنية سيبة تلفزيون شاي شو perspective يوم لا شاي خشوة كان سلامتي كان شاي لا لا شاي
خب برو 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 نه زو خود برش هم نیستش چند پیدا داره نه خورونه دست خشی تو خورونه سلام لا ما مسافر کرد بلاگی و خوش سفری بیچاره ده شانه چی یه دونه بجور چردی دقیقاً ای وقت قسمت دوی بیشتر باشی خداوند او طور خواست انشالله خواب خانو سال داره انتظار به حضرت آوازشون و یتنش اجریه سوسی و قول خلاص متى خون قد مثال بتي شالبون فقد من نه إيفرجي تشرلون ناس اللي يقولوا نورا نه این ماستیش آن آراد بیچ و تو ارتش چیزی آرش قربونش برم من همین پنج سال نیست و پنج سال نه یه رو در ناری زونو زونو سال ورده ده؟ سایل سلام سایل شادی مدینه سوسی داره در چرخ مریم دست بری باید چکیم این خواست سوی راست کنه این کشف این هیمیل این این الان هیمیل بنا خود ساله داره نه هلا مرد شو بخیر برکی بزنی اوش ایمیل خوش کنم نه درده شاید شدش نیست اما من این دست بمیم ها از زیاد نمیدونم جوزر چه شد؟ در زنونه رو تو بودیستی یا صافه گوسا کنون نانی صافه نگاه نه صافه آی صافه نگاه سالم این صافه نگاه خانده با خوبی آن در dedim استراحت سال مثلا دیوانه سرده چه سخت کنی هوا چه سرده işte اونو بیا کنم کلاسشو سر في البازار خو إليوانا لأسان دمنا أنا ساكت تسوي مشو تستوري خاطر قل شو تسوي مشو خيلي برانجي تسوي تقاقة شانجة تسوي اونو تستوري نه باید خودش پرن کرد نه به خاطر گیشونه تا هر چی پرنش کنی بازم چند رنگی زنه مسکا نفسه توی کسا ایده اون پاس که بیا کسرش میسته دیگه سلام
واسه چیزی میخواد تو چه دوست داری؟ دست در نکنی. البته نبات بهتره بره پر نباتاش خیلی بزرگه به نظرم. حسابی شده تی خودتای خودت نرم شو وقت باید نرم دورم شو گاهی کادمون زای کادمون تایی نمیکنم قشنگ توسر ایتلی میاد بیا تمام باش قابل نمی‌کنم. باش قابل آمار کار دنیا آمار کن سامی سیلی آمار کنم. خواه قربون زیبون یه نسل قطع کنم برام بکنه برش بسید Ama kızar puç. نه ها برش ایتلی دیدم برش تا سقلش کنم چه برم Gideş bu. بکنه برش بسید He mais cacete. O puč keşke dua balt. خلودی فریگاه Görüş. سودا با خانم برای میشه نمیارم بله. من میارم بیاتی کاردی برای تامین ندارم. بیا دعوه باش قابل بیا تا سعی نمی‌کنی کوسر این دستم تون اینی بود زارا بیا تو برداله بیا دورا بیا تو ما برنه بیا تو برنه بیا اینا گیرم سخون اینش اشکال نداره صبح همون از بالاتر بفرمایید. تسینش رو یا 20 متر زمان سرکیده برسون. عباس عباس داری که میشکنی خوربونه؟ Buraya kuşuna bir halasta teferruat koyar. کاردی میره بازن دست در میاریم. عباسی تعیین نمی‌کنی عزیزم دست در نکن
عزیز سنه ایمو یه علی توش شو توش بعد بارون نورداشت یه نازه چی بزاسی اولی ده ما وفينا توجه بوكت قالك شكتو تو مشکل است تو فری بهادی تو خودمون بیاریم کانون سوالاته و اصلا ben بارون نمیشه قد دوستش دارم İsrapiş da belki düğümü istiyor. Belki düğümü joyi evet ki. Hayır düğümü beter. Bismillahirrahmanirrahim. خسته چون نبود مامی توی دوید. من وای دفعه نمی‌دونم نیست چه. تو وقتی ben بارون بی اصلا فوی نبود. Yine bıcıklı tamam. Birazdan kot eziyet etmek. Ben kori bırak. Ben haber kubiciyim. Ha. آره بیفاز باکو بزنیم Ben falan ne? نون تو در بیار Verdan umurda. Basmas pilote şurada. Böyle bir atışma. نه یه کارش میکنیم حالا فای دستم میشه Sarpayossi usitini penniş. نه فکر کنم بتونم Bir tarife. با اینقدر نگاه تو کردم که فکر Tamam کنم ne? بتونم. دیگه حفظ کردم Bir tarafa isen. O üstü sıra bir sıra bana bu ne? Bir soru yapalım. بسم الله بفرما. نه من بگو نکن Ne خیلی نیده قصه belki نه میخوام بدون خودم من اینقدر نگاه کردم که بالا بزنی بالا. راست یه قد نگاه اینجا آره دست در نکنه بذار ایزاش سیاهی. Allah ben de bakmadım. Bab çela. Maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. دایت یا خدا Maşallah. Vallahi gari. O ye çe ha. İşte. Baba da su bu. O da bazı fili bazen. Sizi bazı خودی زنه. آه bazı گذاشته. خوبه؟ Maşallah. Nasıl da nekine? دست در نکنه. Kar suda be hanım. برداشت کردونم الان Nasıl seber kız kaşan? بابا خانم خب معدم ادم بخوای برکار نمونه به خدا اصلا همینو بگو من اگه دیگه نتونم من بچه های مردم درس میدم خب باید بتونم خودم سیتا بزنم دانش آموزه داره بربری کنه ما جن میاد پیشمون فرشته تحویل میدیم Tamam. نه میخواستم ببینم الان خوبه برای Aa, yıkandı, etanış bile gerçekçi var.
سخت است منه این سخت. این نه بده خوش نه برسه باریش کن این تکارش ماشته بود حتی رو بیوی نزن سپایله نه بابا نصف شوطه نه درخت چی شد؟ نه خیلی داغ سخت نه با داغ بشه چی؟ زیاد داغ بشه میفته ها باید زودتر باشه. زیاد سر دست در نکنه واقعا دست در نکنه واقعا گل کاشت به کوزن چقدر عالیه خب باده اینش دیگه یه خورده خوش در راحته کار من راحته دست درد نکنه بلی دستش درد کنه نه باید برش کرد. خب برش کرد که برشته برش که هوا شده ببین اصلا نگاه نونمو سوزوندن. کار چیه؟ تو خیلی گذاشتیش بمون. دست در نکنه واقعا قشنگه دست درد نکنه الان بار اول دیگه‌تون این خیلی دست در اولین باری نه تو وقتی تواش داغ بیا اینش کافی باوی تو بزنش قشنگ اینش که تاست بیای سید بزنی زیاد تو پشش هنده تونده تواشم خب زیرا او بابر کدوست اینه خوبه برای شروع عالیه پشتش هم دست در نکنه نه خوب نه دست قشنگ نداره. خوب پرنش تو دومی بهتر میشه Конечно, дичь драйв, да? دایی منتظره؟ Orada da bir daha söyle. من در dedim ısrarlı Sen ben de aram, ben de diyor indirelim ya. Kamyonu. İyi lan. Ne uğrayım, hele bakayım. Geç bakalım. Cosa da çetirsen gör ne style. Da zunu. Çaylaydı.
دیگه برسه ولی تا نمیاد بیا بفهم شنو یا شنو بفهم بنگاری Kapışan biraz. چه جزه؟ از آزم امارو بوی خود دیگه بود؟ نه بنزلو چند ناز بنزلو شری با سینی نورده دارد مرا؟ چند ناز بنزلو دارد دیگه؟ آرش یس کله این همه چی محبوبه بله بشی راد بشی راد بشی مخصوبو نخردین تو نخردین حالا بیا یه لقمه زیاد خوبه؟ در روسته بود؟ بله بوسه خانم سوزا بلا بوسه نه بتا بوسه زیاد شوهرت بشین بیاین بیا شما هم برو نه بشی راد راحت هم این صابونه خردیم تو تا الان صابونه نخردی الان ساعت یک هست دا پنیر بنی رفتارانی خریده الان موقعشه خوب ببین تا تو اومدی سعودی زیب بزین تا لباساتون عوض این خدا یا فنا برد نه مردم تو هم بریزی زنی زیر ماش اینو درس تو ما بینم مده بومری دادی خوبه؟ کشومن این بده دلیقش انجام کاسر بیایی پیازه پاک کنی بیایی چه لباسا گلابی داری؟ قشنگه؟ عزیزم چه چقدر قشنگی حالا ایکو این پوسه کنم بتا کنتای بوزن نمیشه؟ بده بده سایکو خوش کنم اون کموسی دادم نه بتا کنتای بوزن ساق بدی کسو بجردیم بدی کسو کنیم و ده خیلی خوبه بفهمه من که خواهد داره باز کنم با هم الان باید بزن نه دم رو جمع کنیم اون نقاعده اون فاصل دو بیدم ها؟ هماش بیابره؟ بی باید ایده خواهد کوال برای مادا بله علاقه ما خواهد کوال برای مزید چه بیتوانی؟ چه بیتوانم بیا نه پخ این خواهیم بریم تا اول بریم گوشی من نبردم مدینه برای شاپ است چی میاری شما؟ نه فقط کافه شما تشت دیگم بتا تا دیگه میگرده صدا زدن تشتش همین باش بکنی آره ولی خود چی میخوای بشون بدی؟ گناه دارم پولشون بدم نه یاز داخل کنی بلوتی ها ولی خیلی نفر 500 تمری برسه کنه
اگه من وقتی باید این گفت من تش بیا اصلا بیا نه عزیزم من هیچی ندارم اگه خوش آمدی بازای ما احترام میذارن شانس ما آفتاب نیست دیروز اینقدر آفتاب بود شانس مایه والا دوش هرچی جرمابی بیشتر شد گرما بود نه زنگ مدرسه درسته ها از بابا سیار کافی قانون بیا پیش تو آتیش تا ساعت 6 به کیما زنگ حالا طبعا سو تفا کجا؟ تفا میشه خیلی بازم جربی خموس سو تفونه بدی از اون شهری بود تفا الان چه فرقی داره؟ خانم من از چقدر مو عیبه وقتی بخواید کلمه فارسی بگوین تمو عیبه با حتما جربی خونه بگوین حالا مثلا آدم متوجه نمیشه نه ولی دیگه چیزی فارسی باشه مثلا نتونه جربی بفهمه ما دیگه باید مجبوریم فارسی صحبت کنیم اینو چرا آتیش نمیزنین که چی بشه؟ اینم یه خورد خوشتر بشه تی با این خودش میتونه نیم خونه نیست نه زغال نه خیلی میاره آره؟ خودش بیایی بر دختره بزن بدی یا خراباتی بسی یه رو بیای نزن نه یه روزی که بازم کنه این رو بری کنم 45,000 تومان راضی خواهی ولی هرچی زفیده چه میاد زاخیده همین راضی که بلی خیلی بیشتری بره اگه بلی خیلی دونه سنگی بازد بدی خیلی بهتری خیلی تش تمام بدی خیلی تش بدی خیلی بهتری خیلی ای ته باید بگی نمیان باقو تش اومد بزیدا ویو سودا بخونم برای دار ابویی یا دار ابویی پایینه ولی که خیلی چیزیه بلی ابویی یا هی مدرک میگاره ایوان خیلی بگیرسی شدم بچه سمانه موجگانه به تو لبسی کنستی نفت البته خطه بسی پیشا بلوتون بجره بلوتون بگیر زودم بزایه یا یکی بیومه مو نه فاطمه رفتم نه فاطمه کی نه رکرما بی رکرما نه رکرما یرو دره اصلا سوش بشه را نه نیست را یگینی باش برسی فاطمه و رقیه و نانسی دیگه زمین کنن گنی دارن زد دار تاست یکی چی نباید اینجا بکنیم مال همین نه دیگه هم طرف نزده قانونه قانونی نوشته جایی نوشته نشده بودی خب مردم میدونم آره دیگه مثلا از قدیم تا الان میدونم بعد بپر ایران تا و دیوزیر بیاریم ایران تا جواب این داره ابویه خب بریم این بجتش جمع کردن این چیز زیر رفته نگذاشتن تو بری جمع کنی هر سال اینقدر بلی میگیری بدت میگیری اینقدر میگیری که از ایسا اصلا نجفته بتو به آسفه اگه آسفه ما دیگه بدی ازش نصرشو فقط دیگه گفتم بدی داره نه گلیه میتونه اون رو خیلی نیله همون سرت چی؟
ولی ابوسی خب ولی زيتون بتعملي انت شايفنا طب خلاص شايفنا ده بدك تبدا ايوه في بعض خراينو ابو لا بليش فيديو مدينة هم سراج ايوه بلي ابوي بيو بيگون رمزونی بيقوم زي میگون سین رمزونی اتفق کلیو يا هوني ده سيدي على غرب الان ابو رتيان تاخذ هو بيت عاوزين تسوي لا صيخه قشنجه جاي مناجر جاي مناجر يا خدا يا خدا وای زي جريه فخاصم قام نیروی کمکیه بود باید صدا بیا اخ چردم اخ سکام عمران زم شیرین چردم همو تعلی چه مزمیمانه کنی نه شیرین خب بخشم ترشیا خدا صدا و این منطقه من ویدیوهایی دیدی قشنگ آره خب اینجوری معلوم نیستم اینطوری بهتره آره خب بسم الله الرحمن الرحیم خدای با امید تو بسم الله الرحمن مسعود جعفر هستم مگه میتونه برای بعد ماجگان زاله نکنی فارسی صحبت کنی اوسیگو یه چی قهر کنه برات آتش بجیر مرگم بجیری برات آتش بجیر قهر که برات آتش بجیر آخه یست رحم کوخ برنز و بیا گرس ولی نه بس صاحبیم برنز و قانچای بولن رحم کوخ چهره تا چزاریم تمام سایه چه گوره چه بی اسم دربی ما یه دونه چزاریم زمان چه نزدیک یه چی و دربی یه تاش درو کلان را داخل کلان اینو اصلا چه قشنگ بود تاش برکم مسود نمی‌دونی او وایس خواهم یه کلان سایش صوته از کورو بیاین پایچه برمونه بسی چند تمام دیگه برای ها او رو سیگری هستم چی بسیت ها دو تا میایم کش کلیو ماش بیرو ماجگان ابوی رمضانی هستی سیکو علی مراری دیگه قاطی ما نیست زنکوی ما بالا علی مراری نه در رمضونیو نه اصلا نمیشه راج پدری علی مراری علی مراری اولین بارش میبینم حرفشو نمیزنه نمیزیاد زی داری؟ خواهد دانی اینه ماشاءالله مدینه خون بردارمش خون یه شابلی یه گون تاش روشن کنم سه که سه کو خودی شابلی یه شابلی خدا بخوام تعریف کن یه خورده از اون سعودی بتونی تعریف کن صحبت کن که ما الریستی تیگو تا سعودی بگو شما سعودی الان من شما هیگو میفهمم سلام خوبی سلام خوبی سعودی هی هموده هی هموردی خیلی بگو مثلا مال کوینی مال کوینی مال کجایی علی کجایی مال کجایی ولی فرام کمدی جو بخور خیلی سخته نه نمیتونی حالا بیا بشید ایما لریته اونو بگو فهمه دوری بس کی داره کی باشه خب من چند تا کلمه رو میفهمم ولی خیلی نه مثلا خیلی زبون خودشون باشه کلان خودشون باشه ایرانی نباشه تا انجاش تو الان زمان سعودی نفهمی؟ من ایرانی هم میفهمم الان که پوچ من خودم ایرانی مال جنوب مثلا نمیفهمم چی میگه وقتی حرف میزنی حالا ما خیلی صحبت تو 10 تا مثلا 10 تا که نه مثلا توی 50 تا کلمه مثلا شاید 2 تاشو بفهمم بعد یه توضیح برای خودم خب اینا نمیتونه من فارسی با تو صحبت کنم چیه؟ مثلا من میخوام فارسی صحبت کنم اینا همش میخندن مثلا عیب هست نه عیبه مثلا تا 4 تا لور چه بخوای مثلا فارسی صحبت کنی مثلا آدم دیگه مثلا یه زوری یه خورده انگاری مثلا یه زوری جمع خب باید برم نه اشکال راحت با من نفهمیدم مثلا باز ما نمیگیم نه مثلا اگه چیز مهمی باشه هم میگیم مثلا بگو فارسیش کن یا مثلا همین میخواین من بدونم چی میگین اینم هست بوی دود الان گرفتی میره ماهی دودی تاش بمی دیش خشی
بخواه خود ناک دیگه اون دیگه بزن کنیم بیارین خب بلی بخواستی بلی پیش همه خواهی بزن کنم برام بیا بیا بخواه بیا بلی بیا بلی داير بس داركنا بدليل خميرة من هذول بدي إدارة جفوبو شو يو ماجا اصلا بلی درشت اصلا اون سال نبیدی خانم ما نمیتونیم اونایی در بیاریم مجموعاً مرده نه خدا نکنه دارن میسوزن یعنی میگم میسوزن خب نه نمیسوزن خب اینا بلی چی بدیل داره یا صدا میدم وقتی میخوام بپرسم بپختن سکا نگاه کن پخت میگه داره میپزه جمعشو بس ایشالله نه قشنگ جمع نبستن تشتش بینندید مو همین دوری بیاین ایشالله درست یه خورده از اینجا سخت میگذاره ولی دیگه خاطره خوبی میشه سخت نمیگذاره اگه با وسایل مجهز بیای یعنی بدونی چی میخوای بازره و شمان نه نبود یعنی خب منم اگه میدونستم یه جور دیگه مثلا میومدم مثلا این خیلی خوبه کفش ورزشی مثلا چون کوه همش سنگلاخه نمیشه مثلا با پاشه بنا یا شناسی دفعه بعدی ایشالله همه چی اوکی اوکی گفتی سمالی دفعه توضیح ده میگه تراکم درخت خیلی زیاد بود اینجا ها یعنی مامان که اصلا گوسفند نمیشه اصلا گوسفند نمیدیدیم آره من فاصله یه متری الان خیلی کم شده حالا عمو محمود دوباره داره روند بلوطکاری رو ادامه میده تراکم خیلی کاشتیم آره دیدم ما میکاریم ایشالله بعد نهار یا قبل نهار بعد هم یادم میکاریم خب چه کاریه خودی اصلا زن کنیم بکن چوبت کو یه چوبی دست دادم خب ببین این درخت آمو اما این درخت آمو ابویه ببین من اینجا نه بذار اینجا بکن اینا چه دراشون میکنن میانشون بالا ترشتاد یارش بالا ولی اینجا ترشتاد کار نمیکنه این حدا میبینی اینجا اگه سبلی بیار بلی کجا هست که آسیب نمیبینی اینجا آسیب نمیبینه مثلا الان سکو الان این طرف پایین زمین یه شخصیه اینجا هم یه شخص دیگه خب کجا بکاریم اینجا آره اینجا هاش ترشتاد نگیرش ولی بالاش ترشتاد کاری کنه زمین چی میدونی؟ این زمین جای ابلسانه یا زرمش یه خوش دنیا همیشه کار کنه از دور دنمی باقصه داشت فیلمشون چیزی میفرسته؟ الان فقط چکش نداره تماس تصویرش این سکشی ما الان تویه دقیقا باید چلن میبینه سا چل او بیومه رو کل بدیر الان سوسی دستتو نزدم خب دیگه خوبه بسم الله الرحمن این ببین سبز میشه اینجا خودش بکاره خودت بکار این سبز میشه اینجا بعد این دیگه ریشه میده او تا تای دریای گیره نه اینجا به این درخت سودابه کسی حقی نداره ازش بلود بتینه نه دیگه اصلا اینجا مال منه اینجا مال منه این به برد پرش کنی پیشه به نشون به اون نشون ایشالا بیننده که بیاین تکتششو یه درخت برای خودشون می‌نشونه تا درخت کدوم تو زودتر روش این درخت منه آره خب میخوای چچله بذاریم براش
چلچله دار ابویی چیشه دار ابویی نشون به اونشون شاهد 1 2 3 خلاص دوا ببین میگو زنگ ببین میگو چلچله چلچله یعنی این بعد نشون آره این میگو چلچله که کسی نهید بوزا نخورنه. آره یه راش بکنه میدونی چه سودا بخونم کجا درخت الان بازالم در تو نه بازار میخوره نه بازار نه بیتر بیتر باید سوس کنه. خب دیگه میخوای کاری چقدر فاصله میخوای درخت بدو هر چقدر فاصله باشه ساز میکنه حتی چند باشه زیاد باشه خب میرن تو هم دیگه. اینجا خوبه یا اونجا؟ هر جا خودت دوست داری اینجا آفتاب بیشتر میخوره. عباس موجان بی بدی دست بیا آتو بدی دست بیا داسه تشویق کنه اما تاش ماشین بدی ابنی خواب کاره ها دار علی چی شد؟ بلی پچس به اینا خود دست خود نشون السلام خب فکر کنم خوبه. بیایی بلی ابوی نبشو تیدار ابوی شوس ابوی روش کنیس چی بود؟ بکاریمه؟ اینو بکاری؟ یا بخوری نه میکاری. این اگه کاشته بشه بزرگ بشه بلوطش همینقدر بزرگه ولی اینا چه کاشته بشن بلوطش همین شاید هم ریسته الان او دار میبینی که او پایینه اون مامانم کاشت الان تو رفتیم بهم نشون میدن که مامانم این بزرگ بشه دیگه بلوطش همین قبل من کوچیک بودم اینجوری میخوام پیدا بکنم بعدن چند تا میخوام بکارم خودم جای دیگه که میرم خود زن میکنی اگه مثلا خوش میکنم این بلی درجه به دست خود درختی می نشانم به پایش جوی آبی می کشانم به اینم دومین درخت منه به دست گیرد خوش تورم بلی بسوب خریم خب دیگه خسته شدی آره؟ پوچستان فارسش میشد پوپیدن پوپیدن صدا خانم کیدن خب این حالا هیچی توش نمون که نگاه اون پوکیده رفته کیده کرده کنه سایکو نگاه کنی از میخواست نجات پیدا کنه نمیدونه میفته تو داره جیر میشه سایکو این وی پوستش ایگان زفت رنج یه زفته وی زفت رنگ داره و شنگون بلی نه خونه نه پاتو شیرین آتاجا قدیما برای رنگدهی نخا از همین زفت استفاده برای رنگ قرمز خب بارون تو زیره بری پسته ولی از قبل بارون بیره یه صوت حالا خو هم نخور نه ابوی نبی سیده ابوی نبی ابوی نکاش نه فهم گفتن یه ابویه یه دار ابوی دومون خواهی اون ساعت زیاد جلو اون بود سخت همین همون بخم ای صبح همین نه صبح خانم هیچ گذار انگلی مدرسه بارون میاد کدر به تاوا جرمه بود خود خدا جک بارون زیران ایزا پخش نیست نه ای سال این دیگه کارمو چند کاری ایمنی خوبه
اینم دیگه طاقت سودا برا بیا برای موجگان زریمه ای سودا با خانم و درخت میبینیم تو خیلی درخت از کدومش نه اونجا افتاده به زمین اون مال باد شدیده آره دیگه افتاده باد شدید اون زمین داره صاحب داره صاحبش آره نه انت برا انت برا برا عباس نه خب این نار مرا ترمز نه مرا هذا مرة ده يا بيا مقعد زي هذا بيوصل لي زي شنو كمان نسيت ها فاطمه بیا میخوای نظام کنی برای خودت بکاری؟ بعده نگاه بکاری؟ نه که سعی کنی خود نه خواه برای خونه چی بکاره ولی خاله شده ولی برای خشکه بون نه خوش بشن ریشه نمیزنن با خاله در روز دیگه نیستی بکاری آمده که پلاستیک خود نمیشه پلاستیک نه الان که بخوای جمع کنی الان اصلا نداره منظور دستمون الان جیمه مزجان جیم عبازی آرش بگو برای سیدا بخانه میخوام خبر خونه چی میجا خلاص سبت خیگاه کشو مزومه ما بيكت بخونه ودي لا دخل بدي بخونه توصلنا تجي بالا هيك داخل لحظة هذا باكل كنا زيتي بوي شو كلا كويس يو خربونش برا انا معكم يو اه چون چی یه تون دیوفتن به لیه داخلش مکلات زیتی بوی سپاس او صور استای دلاری شو چرا وقت باید خالی کنم بیلی خالی یکی بیلی را خالی شو کنی بگه نمیریز زونا خواهی که نافرین خب این کم تو باید بخواه بیخواه برای؟ بیداری؟ تربانه بس کولش بارچلا آرش یا قربونش بزن خیلی بکن تا بقل بومه پس نه زیفی نوازی کنم خسته و بیری
نیدم عزیزان خسته بود قربونش برم ماش گام نه ولی دادم دست خسته بودی یکی دست اجای چی بخیار مشتاق بخرا تن خسته بود قربونش برم خلاص گای عباس نخ عباس نیای بتاقم اینوش کنم عباس میشه بغلی هاوری کل وو چه تجربه قربونش برم بلا اشکال یا چی یو خوبه اما اشکاس نه نشکاس با همینطوری بیره من فعلا دور این طرفی شدم مارتی داری اومدی